سلام، من حسام هستم و امروز می‌خوایم گوشی گلکسی A42 رو با هم جعبه گوشایی بکنیم. این گوشی میان رده است، قبل از گوشی‌های A52، A32 و A72 معرفی شده که توی سپتامبر 2020 این اتفاق افتاده. قیمتش هم هولوش 7,800,000 تومان توی تاریخی که من دارم این ویدیو رو رکورد می‌کنم، یعنی خرداد ماه سال 1400. یکی از ارزان‌ترین گوشی‌های 5G که میتونید خریداری بکنید. نمیدونم چقدر این شبکه و اینکه گوشیتون از اون پشتیبانی بکنه مهمه. 3 تا رقیب داره: گوشی ریلمی 8 پرو، گوشی می 11 لایت، ردمی نوت 9 پرو که مال سال پیش که حالا در ادامه بهشون میپردازم. از طراحیشون شروع میکنم. کلا دیزاینش یه جور متفاوتیه نسبت به بقیه گوشی‌های این لاین اپ. اومدن با 4 تا مستطیل پشت گوشی رو تقسیم کردن. یه حالت نقطه نقطه هم داره که خیلی براق و گوشی رو تکون میدید قشنگ رفله های نوری رو میتونید توش ببینید. دوربین ها به شکل یه مربع، جزیره مربع شکل این بالا قرار گرفتن. سمت راست که خب پاور باتن و دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. متاسفانه اسپیکر مونو داره که پایین گوشی قرار گرفته. پورت تایپ سی رو داریم و جک هدفون رو. و سمت چپ گوشی هم یه اسلات برای 2 تا سیم کارت داریم که میتونید به جای یکی از اونها از مموری میکرو اس دی استفاده بکنید. باید توی ذهنتون داشته باشید این گوشی 128 گیگابایت حافظه داخلی داره که اگه دوست داشتید میتونید اون رو افزایش بدید. با 6 یا 8 گیگابایت رم هم عرضه میشه. خب همیشه من بهتون پیشنهاد میکنم که اگر امکانش براتون وجود داره اونی که رمش بالاتره رو خریداری بکنید. 193 گرم وزنمونه. گوشی نسبتا سنگینیه و باید در نظر بگیرید که پشتش یه حالت براقی داره که اثر انگشت به راحتی روش قرار میگیره. 3 تا رنگ هم داره: خاکستری، مشکی و سفید. دیزاینش خیلی شبیه گوشی موتو جی پلاسه که اونم یه حالت جزیره مربع داره دوربیناش. فقط اون پنل پشتیشون از بابت دیزاین یه ذره با هم متفاوته که خب قراره اون گوشی رو هم به زودی آنباکس بکنم. باید دقت بکنید که متریالی که این گوشی باهاش ساخته شده از جنس پلاستیکه. نمیگم خیلی احساس ارزون بودن و چیپ بودن بهتون دست میده، ولی خب اون حس سنگین بودن و اون متریال فلزی خیلی با کیفیت بالا رو هم منتقل نمیکنه. خب میرسم به صفحه نمایش این گوشی. 6.6 اینچ اندازه اونه. یه صفحه نمایش سوپر امولد که خب روشناییش نسبتا قابل قبول 570 نیت. جایی که نور زیاده میتونید نسبتا به راحتی ببینید که روی صفحه نمایش چه اطلاعاتی وجود داره، ولی خب متاسفانه اومدن از یه رزولوشن HD استفاده کردن با تراکم پیکسلی 266 ppi که خب خیلی بالا نیست. انتظار یه پنل شارپ رو نداشته باشید که بخواید وقتی ویدیوها یا عکس‌ها رو توش تماشا میکنید قشنگ اون شارپنسه به چشم بیاد، ولی خب رنگای نسبتا درستی هن. از HDR10 هم پشتیبانی نمیکنه، ولی از اون ور ماجرای باتری 5000 میلی آمپر ساعتی براش در نظر گرفته شده که تا 2 روز قشنگ باهاتون همراهی میکنه. توی جعبه یه شارژر 15 واتی وجود داره که از 0 تا 100 گوشی حدود 2 ساعت طول میکشه که کامل شارژ بشه. و یه چیز خیلی عجیبی که راجع به این صفحه نمایش وجود داره اینه که Always on Display توی اون فعال نیستش. نمیدونم به چه دلیلی و باید دقت بکنید که سنسور اثر انگشت زیر صفحه نمایش قرار داره و سرعت نسبتا قابل قبولی داره. خب درباره عملکرد گلکسی A42 باید بهتون بگم که چیپست قوی توی اون وجود داره، 750 5G که خب میتونید به راحتی گیم‌های مختلف رو باهاش اجرا بکنید. اپلیکیشن هم که خیلی راحت و روون توی اون اجرا میشن. دقیقاً استراتژی که شیائومی برای گوشی ردمی نوت 9T 5G استفاده کرده بود که 3 تا ویژگی مهم دارن: استفاده کردن از یه چیپست قوی، پشتیبانی از شبکه 5G، یه باتری با ظرفیت خیلی بالا. خب اندرویدی که روی این گوشی نصب شده اندروید 10 با رابط کاربری وان یو آی 2.5 عرضه میشه که خب باید این رو هم توی ذهنتون داشته باشید. تجربه عکاسی با این گوشی هم اتفاق مثبتی. 4 تا دوربین برای اون در نظر گرفته شده: دوربین اصلی 48 مگاپیکسلی، دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی، 2 تا دوربین 5 مگاپیکسلی، یکی برای تشخیص عمق و یکی هم برای عکاسی ماکرو که خب متاسفانه این دوربینی که برای عکاسی ماکرو فوکوسش به صورت ثابته، یه ذره طول میکشه تا بتونید اون عکس مورد نظرتون رو شارپ عکاسی بکنید. من خیلی طرفدار دوربین ماکرو نیستم، ولی خب اونایی که دوست دارن چنین عکاسی رو تجربه بکنن یه دوربین اختصاصی اینجا در نظر گرفته شده. برمیگردم به دوربین اصلی 48 مگاپیکسلی که به صورت پیش‌فرض با رزولوشن 12 مگاپیکسل براتون عکاسی میکنه. واقعا دوربین خوبیه. توی نور کافی میتونید عکس خیلی خوبی رو باهاش ثبت بکنید و داینامیک رنج نسبتا قابل قبولی رو داره. حالت نایت مود هم برای دوربین اصلی در نظر گرفته شده
که به نظر من یه مقدار اوور شارپنینگ داره، یه مقدار بیش از حد شارپ میکنه عکس ها رو و به طرز عجیبی رزولوشن دوربین هم افت میکنه به خاطر اون کراپی که موقع عکاسی نایت مود اتفاق میفته. یعنی دیگه حتی عکسایی که حالت نایت مود میگیرید 12 مگاپیکسل هم نیستن، 8 مگاپیکسلن که خب باید این رو هم توی ذهنتون داشته باشید. میرسم به دوربین اولترا واید که به شکل عجیبی عکسایی که به واسطه این دوربین میگیرید از دوربین اصلی کنتراست بالاتری دارن. نمیگم خیلی میتونید انتظار جزئیات بالا رو ازش داشته باشید، ولی خب کنتراستش واقعا جالب، قابل قبوله نسبتا به نظر من. و خب یه دوربین هم که برای تشخیص عمق در نظر گرفته شده کارش رو به درستی انجام میده و میتونید عکاسی پورتری خوبی رو باهاش ثبت بکنید. یه دوربین سلفی 20 مگاپیکسلی هم قرار داره که خیلی شبیه به بقیه دوربینایی که توی این رده قیمتی وجود دارن عمل میکنه و میتونید عکسای نسبتا خوبی رو باهاش ثبت بکنید. باید دقت بکنید که میتونید با رزولوشن 4K و سرعت 30 فریم بر ثانیه با این گوشی تصویربرداری بکنید که اگر دوست دارید لرزشگیر الکترونیکی هم فعال بشه باید رزولوشن رو به فول HD تغییر بدید. خب در نهایت باید بهتون بگم که این گوشی برخلاف گوشی که قبلا آنباکسش کرده بودم، ردمی نوت 10 که یادتون باشه اگر بهتون گفتم گوشی بسیار بالانسیه، این گوشی اینجوری نیستش، بالانس نیستش. اومدن روی چند تا بخش ویژه تمرکز کردن، چیپست، عملکرد باتری و خب پشتیبانی از شبکه 5G. دوربینای نسبتا خوبی هم توی اون وجود داره. اینو باید در نظر بگیرید که اگر انتظاراتتون از صفحه نمایش بالاست حتما باید گزینه‌های دیگه‌ای که توی این بازه قیمتی وجود دارن رو بررسی بکنید. همونطور که بهتون گفتم اسپیکر استفادهش توی این گوشی مونوه، این رو هم فراموش نکنید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. برای شما چقدر مهمه که گوشیتون از شبکه 5G پشتیبانی بکنید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا می‌کنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کناریش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.